یه سریال خیلی عالی و توپ براتون آوردم با بازیگرای فوق‌العاده عالی. ببینید اسم این سریالمون توزاک هستش که به زبان خودمون میشه تله یا دام. خب خلاصه سریال داستان سه تا خواهر و برادر به نام اوموت، ماهیر و اومای رو روایت میکنه که شادابی و حالا شور زندگی خیلی دارن و برای هدف مشترک دارن کار میکنه. حالا میاد یه اتفاقایی میفته و این وسط ماجرا یکم تغییر میکنه، دیگه مشخص نمیشه اصلا کی بده کی خوبه. بعد امید در حالی که از خانواده که از اون متنفره داره انتقام میگیره و این ماجرا خیلی کش پیدا میکنه. خب ژانر این فیلممون بیشتر عاشقانه است و یکم هم ماجراجوییه. خیلی جالب ژانر این فیلممون. این سریال هنوز تموم نشده، در حال پخشه، اما طرفداران خیلی زیادی داره به دلیل اینکه بازیگرای فوق‌العاده معروفی داره. چند تاشون اینجا براتون آوردم، اسمشون رو ببینین: آسلان، چیچک، امود، علی، لونا و گوون که خیلی معروفن.